سلام، خوش آمدید به چنل تست باز. ما این ویدیو سوالهای تاریخ داریم، از تاریخ ایران گرفته تا تاریخ یونان. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خب سوال اول، کدام یک از این شخصیت‌ها یک شاعر معروف ایرانی در دور صفوی بود؟ پاسخ گزینه ج صایب تبریزی. کدام یک از این شهرها در دوره قاجاریه به عنوان پایتخت انتخاب شد؟ پاسخ گزینه الف تهران. کدام یک از این رویدادها در سال 1320 هجری شمسی رخ داد؟ پاسخ گزینه د. بنیانگذار حکومت مادها که بود؟ پاسخ گزینه ب دیاکو. کدام یک از این شهرها در دوره اشکانیان به عنوان پایتخت انتخاب شد؟ پاسخ گزینه تیسفون. کدام یک از این اسناد توسط پادشاه اشکانیان صادر شده است؟ پاسخ گزینه ج. کدام یک از این امپراتوری ها در قرن سوم میلادی با اشکانیان در جنگ بود؟ پاسخ گزینه ب امپراتوری روم. کدام یک از این شهرها در یونان باستان یک دولت شهر بود؟ پاسخ گزینه ج آتن. دوست عزیزم، اگه تا اینجا از ویدیو خوشت آمد حتما ویدیو رو لایک کن. خب بریم سراغ ادامه ویدیو و سوالات. کدام یک از این شهرها پایتخت سلسله هخامنشیان نبود؟ پاسخ گزینه ج اصفهان. کدام یک از این اسناد توسط یکی از پادشاهان هخامنشی صادر شد؟ پاسخ گزینه د همه موارد. کدام یک از این کشورها در زمان سلسله هخامنشیان به ایران تعلق نداشت؟ پاسخ گزینه ج انگلستان. کدام یک از این افراد سلسله هخامنشیان را پایان داد؟ پاسخ گزینه الف اسکندر مقدونی. رفیق، قبل از اینکه بریم سراغ 3 تا سوال آخر ازت میخوام که چنلم رو سابسکرایب کنی، چون بازم از این تست ها و سوالا میذارم. کدام یک از این بازی ها را ایرانیان باستان ابداع کردند؟ پاسخ گزینه د همه موارد. کدام یک از فرزندان فتح علی شاه قاجار پس از وی به تاج و تخت رسید؟ پاسخ ناصرالدین شاه. چه شخصیتی به عنوان بنیانگذار امپراتوری هخامنشی شناخته می شود؟ پاسخ گزینه الف کوروش بزرگ. خب رسیدیم به انتهای این ویدیو. امیدوارم که از ویدیو خوشت آمد باشه. از ویدیو راضی بودی؟ نظرت رو حتما برام کامنت کن رفیق.